روزی روزگاری در بلندای کوه‌ها خانواده‌ای از عقاب‌ها با شوق کنار لانه ایستاده بودند. همه منتظر تولد کوچکترین عضو خانواده بودند تا اینکه تخم آرام ترک خورد و لیا کوچولوی نازشون چشم به دنیا باز کرد. زمان گذشت و لیا بزرگتر شد. اما یک چیز همیشه دلش رو سنگین می‌کرد. هر روز با حسرت به دوستانش نگاه می‌کرد که آزاد و رها در آسمان پرواز می‌کردند. ولی خودش از پریدن می‌ترسید. پدرش که این رو می‌دید به سراغ جغد دانا رفت. شاید او بتواند راهی نشانش دهد. در اولین روز تمرین لیا آهی کشید و گفت: اگر بپرم و بیفتم چی؟ جغد دانا لبخندی زد و گفت: اما اگه بپری و پرواز کنی چی؟ لیا نفس عمیقی کشید، بالهاشو گشود و پرید. او پرواز کرد و اوج گرفت. و همانجا بود که فهمید ترس همیشه به اندازه‌ای بزرگ است که ما بهش اجازه بدیم. گاهی باید وسط ترس شیرجه زد تا بفهمی چقدر میتونی بالا بری.